ازبکستان هم پیشنهاد پرزیدنت روسیه ولادیمیر پوتین برای تأسیس اتحاد سه‌گانه گاز بین روسیه و قزاقستان و ازبکستان را نپذیرفت. یک روز قبل قزاقستان نیز از پیوستن به این اتحاد دست کشیده بود. معاون سروزیر و وزیر انرژتیک ازبکستان جورابک میرزا محمودوف روز 7 دکامبر سال 2022 اصرار داشت که تاشکند به یگان اتحاد سیاسی امر نمی شود و شرط‌های سیاسی در عوض گاز را هم قبول ندارد. منصبدار ازبک افزود که حتی اگر با روسیه در مورد انتقال گاز یگان شرطنامه به امضا برسد، این به معنای بستن اتحاد نیست. میرزا محمودوف تصدیق کرد که مسکو با تاشکند پیرامون انتقال گازش از طریق قلمرو ازبکستان مذاکره داشت، ولی سخن درباره شرطنامه تکنیکی میرفت. معاون سروزیر ازبکستان اظهار داشت در مسئله واردات گاز از کشورهای دیگر ما با آنها بر اساس شرطنامه‌های تجارتی همکاری میکنیم. ما هیچگاه به شرط‌های سیاسی در عوض گاز راضی نخواهیم شد. طوری قبلا خبر دادیم پرزیدنت روسیه ولادیمیر پوتین روز 28 نوامبر در ملاقات با همتای قزاقش قاسم جمار توقایف تأسیس اتفاق سه‌گانه روسیه و قزاقستان و ازبکستان را پیشنهاد کرد. این اتحاد به روسیه امکان میداد که با عبور تحریمات در پی جنگ ضد اوکراین جاری شده از فروش گاز خود فایده بیشتر به دست بیاورد. پوتین گفت که پیرامون این مسئله به پرزیدنت ازبکستان شفقت میرزیویف نیز زنگ زده صحبت میکند. توقایف اول گفت قزاقستان برای بررسی این پیشنهاد آماده است، ولی بعدا نظر خود را عوض کرد و گفت جانب قزاقستان باید اول موضوع را همطرفه بیاموزد. ولی روز 7 دکامبر قزاقستان اعلام کرد که پیشنهاد پرزیدنت روسیه برای تأسیس اتحاد سه‌گانه گاز بین روسیه و قزاقستان و ازبکستان را نمیپذیرد. معاون وزیر خارجه قزاقستان رومان واسیلنکو گفت استانه اجازت نخواهد داد که قلم روش برای صرف نظر و عبور کردن تحریمات غرب استفاده شود. واسیلنکو گفت قزاقستان به طرح تأسیس اتحاد سه‌گانه گاز از همین زاویه خطر تحریمات برخورد خواهد کرد. او افزود که قبل از قبول هر نوع قرار این پیشنهاد از جانب پرزیدنت قزاقستان و کارشناسان آموخته خواهد شد. واسیلنکو گفت در این کشور برای ارزیابی خطرهای احتمالی در پس منظر تحریمات ضد روسیه کمیسیون حکومتی تشکیل شده است.